سلام دوستان گلم، شیرین اشرتی هستم، ارادتمند شما. امروز تئوری بیگ بنگ رو که قبلا قولشو داده بودم براتون رو میخوام به زبان خیلی ساده بگم. تئوری بیگ بنگ در مورد منشأ کائنات. بر اساس این نظریه کائنات چیزی بین 10 تا 20 میلیارد سال قبل توسط یک انفجار کیهانی که باعث پرتاب شدن ذرات به جهات مختلف بوده به وجود اومده. برای این تئوری کلا دو استدلال وجود داره. یکیش این که مشاهده امواج مایکروویو در سراسر کائنات و دیگری فاصله بین کهکشان‌ها در فضاست که مدام در حال افزایشه. و این نشون میده که این کهکشان‌ها در لحظه قبل‌تر از زمان حال فاصله کمتری نسبت به همدیگه داشتند و در نتیجه اگر زمان به عقب برگرده این کهکشان‌ها به هم نزدیک و نزدیکتر میشند و تا جایی که در یک نقطه به هم میرسن. یعنی منشأ همشون یکیه. بیگ بنگ به عنوان ابتدای کائنات شناخته میشه. تمام کائنات شامل انرژی ها و مواد اون در یک ذره کوچکتر از هسته یک اتم گنجانده شده بودند. به زمانی که کائنات در این حالت بود میگن زمان یگانگی. بیگ بنگ علاوه بر ابتدای کائنات به عنوان ابتدای زمان و فضا در یک تعریف فیزیکی مطرح میشه. بعد از یک انفجار بزرگ که باعث تریلیون ها درجه حرارت شده، موادی که بی‌نهایت چگال بودند، یعنی جرم بالا و حجم کم داشتن، یعنی کوچیک بودن ولی خیلی سنگین، در کسر بسیار کوچیکی از یک ثانیه در جهات مختلف به اطراف پاشیده شدند. این مواد چگالی بالایی داشتن به صورت سنگ‌های آسمانی بسیار داغ به اطراف پرتاب شدند. این انفجار ناگهانی باعث به وجود آمدن تمام نمونه‌های درون اتمی شامل فوتون‌ها و الکترون‌ها و هسته‌ها شد که باعث ایجاد ماده و انرژی، همینطور زمان و فضا شده. و این اتفاق برابر با زمانی بود که ساعت کائنات شروع به کار کرده. به زبان خیلی ساده بخوایم بگیم، بعد از اون انفجار بزرگ یعنی بیگ بنگ، ذرات شروع به سرد شدن میکنند و کائنات شکل میگیره. درست 3 ثانیه بعد از بیگ بنگ عناصر اولیه شروع به شکل گیری میکنند. اولین چیزی که پدید میاد هسته هیدروژنه. بعد هسته های هیدروژن با هم پیوند میخورن و هلیوم رو پدید میارن. 10,000 سال بعد از این ماجرای بیگ بنگ، انفجار بزرگ، تشعشعات مایکروویو بیشتری کائنات رو پر میکنه و این تشعشعات مایکروویو شامل اشعه ایکس، اشعه های رادیویی و اشعه فرابنفشه. 300,000 سال بعد دوران چیرگی ماده بر انرژی نام گرفته. در این دوران امواج رادیویی هر ستا به طول موج بیشتری میرسن. میدونین که در فیزیک هرچه طول موج بیشتر باشه مقدار انرژی کمتر میشه و در این زمان دما حدود 10,000 درجه کلوین بوده و در این زمان اتم های لیتیوم شکل گرفتند و الکترون های هسته هیدروژن و هلیوم با هم پیوند خوردن و یک نمونه اتمی پایدار به وجود اومده. 300 میلیون سال بعد از بیگ بنگ کهکشان‌ها شروع به شکل گرفتن میکنن. کائنات در این زمان به صورت یک ابر بسیار بزرگ از گاز هست تا اینکه قسمت‌های نامتوازن این گاز بزرگ شروع به جذب مواد بیشتری میکنه و چگالی این مواد هی زیاد و زیادتر میشه. سرانجام ستاره‌ها شروع به انفجار میکنن. میدونین که به پایان رسیدن عمر یک ستاره همون سیاهچاله میگیم یا به اصطلاح دیگری سوپرنووا و این امر باعث تولد و تکثر ستاره های بیشتری شده. توجه کنید بیگ بنگ ابتدای به وجود اومدن کل کائنات هست، کل کهکشان هست، نه فقط ابتدای جهان هستی ما یا کره زمین. عزیزان، بعضی خیلی حساسن نسبت به این مسائل. بگم در هیچ شاخه‌ای از علم در مورد دلایلی که به وجود خدا برسه صحبت نمیشه. کسانی که در علم به دنبال اثبات وجود خدا یا عدم وجود خدا میگردن کلاً از فلسفه علم ناآگاه هستن. چیزی که ماهیت وجود یا عدم وجود خدا رو مشخص میکنه اصلاً علم نیست، فلسفه است. یک سوال فلسفی که قبلا هم در موردش بحث کردیم که یک چیز نمیتونه از هیچ به وجود بیاد، بلکه هر چیز باید از یک چیز یا چیزهایی به وجود بیاد. پاسخ اینه که هیچ چیز یعنی عدم یک کلمه ایدئالیستیه. یعنی این که در عالم واقعیت، عالم رئالیستی، عدم نمیتونه وجود داشته باشه. عدم یعنی وجود نداشتن. اگه فرض کنیم عدم وجود داره دیگه عدم نیست، چون وجود داره. بنابراین
تصور این که هیچ چیزی وجود نداشته باشه ناگهان چیزی به وجود بیاد غیر علمی و غیر فلسفی و اشتباه. یک شیء از لا شیء به وجود نمیاد. خب در فیزیک ما یک قانون داریم به نام قانون پایستگی ماده و انرژی. یعنی انرژی و ماده به وجود نمیان، از بین هم نمیرن هیچ وقت، تنها به صورتهای مختلفی به همدیگه تبدیل میشن. بنابراین تصور این که بیگ بنگ باعث به وجود اومدن هستی و بودن است اساساً از لحاظ فیزیکی غلطه، چون ماده را نمیتوان خلق کرد و درست کرد یا از بین برد. ماده و انرژی تنها به یکدیگر تبدیل میشن. پس بیگ بنگ ابتدای هستی نیست، جزئی از هستی و پروسه از آن است. بنابراین خداپرستان باید درک کنن که بیگ بنگ آغاز کائنات و ساعات کائناته، نه آغاز هستی و وجود. خیلی سخته اینجا درکش. شاید ارسطو کمک کنه بر طبق نظرش که گفته هر چیز برای اینکه به حرکت در بیاد به یک محرک نیاز داره و محرک اولیه خداست. و بیگ بنگ رو ما میتونیم به عنوان محرکی در نظر بگیریم برای شروع هستی. به هر حال این انفجار بزرگ تنها تئوری موجود نیست، ولی از همشون معروف تره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً لایک کنید و عضو کانال ما بشید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید. ممنون از حمایتتون.